سلام علیکم، حالتون چطوره؟ محمد هستم، مدرس این جلسه از اتوکد. دوستان، اتوکد بخشای زیادی داره که ما توی این جلسات براتون توضیحش میدیم. خوشحال میشم که این ویدیو رو لایک کنید، چنل منو سابسکرایب کنید و زنگوله اون کنارم فشار بدید تا اگه ویدیوی جدید گذاشتیم حتما با خبر بشید. بدون معطلی بریم سراغ قسمت اول آموزش نرم افزار اتوکد. ابتدا نرم افزار اتوکد رو نصب میکنیم. شما میتونید از طریق وبسایت سافت 98 که از نظر بنده بهترین مرجع دانلود نرم افزارهای مختلفه، این نرم افزار رو دانلود و نصب کنید. این وبسایت سافت 98 و توی این وبسایت شما میتونید سرچ کنید اتوکد و براتون نرم افزار رو میاره. آیکونش این هستش، این A که اینجا میبینید آیکون نرم افزار اتوکده. شما وارد وبسایت میشید و حالا بسته به قدرت سیستمتون این نرم افزار رو دانلود میکنید. اینجا هم آموزش نصب و فعال سازی این نرم افزار هست و شما میتونید کیجن و کرک و همه چیشو از اینجا دانلود کنید و نصب و فعال سازی کنید. خب شما وقتی نرم افزار اتوکد رو باز میکنید، در ابتدای کار یک پنجره خیلی بزرگ این قسمت دارید و یک پنجره کناریش که مدل اتوکدتونه، یعنی اون مدلی که میخواید با نرم افزار اتوکد کار کنید، روی گزینه نیو کلیک میکنید. حواستون باشه روی خود نیو کلیک نکنید، چون ممکنه با توجه به چیزی که میخواید باز نکنه اون به قولی پوشه رو، یا همون فضای نرم افزار رو طبق حالا یونیت ستاپ که بهتون توضیح میدم بازش نکنه. ابتدای کار شما نیاز دارید که روی زبانه کنار گزینه نیو کلیک کنید و اینجا چند تا گزینه هست. ما به گزینه هایی که احتیاج داریم یک ACAD و ACAD ایزو هستش که ACAD ایزو بیشتر به کار ما میاد و ما توی این جلسات بیشتر از ACAD ایزو استفاده میکنیم. اینجا Get More Template Online هست که خیلی به کار ما نمیاد، یا Browse Template هستش که اینجا گزینه های مختلفی از تمپلیت ها رو داریم. ما اینجا ACAD 3D داریم که هیچ کدوم از اینها در حال حاضر برای آموزش ما به کار ما نمیاد و فکرم نمی کنم به عنوان یک نقشه کش ساختمون یا یک معمار شما نیاز به ACAD های دیگه ای داشته باشید. خب ما روی گزینه ACAD ایزو کلیک میکنیم. فضای کلی نرم افزار اتوکد یک فضای خیلی نامحدوده، یعنی شما میتونی تا بی نهایت زوم کنی، یعنی هر چقدر زوم کنی پایان نداره و میتونی تا بی نهایت زوم اوت کنی. این از فضای کلی اتوکد. شما برای حرکت در فضای اتوکد اسکرول موستون، همونی که باهاش زوم این زوم اوت میکنید و اگر فشار بدید یک کلیکی ایجاد میشه، اون کلیک اسکرول موس، یعنی شما اسکرول موستون رو یا اون دایره ای که باهاش زوم این زوم اوت میکنید رو اگر فشار بدید این علامت دست ظاهر میشه و شما میتونید توی فضای اتوکد بچرخید. خب ما کارمون ترکیبیه. یعنی چی؟ یعنی اینکه خب خیلی از کسایی که اتوکد کار کردن هم ازشون بپرسید بهتون میگن ما توی اتوکد دو روش داریم برای انتخاب آبجکت ها و یکیش اینه که به صورت دستی آبجکت ها رو انتخاب کنیم، یا یکیش این هم هستش که روی کیبورد حروف مربوط به اون دستور رو تایپ میکنیم و بعد اینتر یا اسپیس رو میزنیم که حالا من بهتون توضیح میدم. ما در قسمت بالا یک سری نوار داریم. این نوارها کارشون چیه؟ این نوارها همشون به ما یک سری دستورها رو در اختیار ما قرار میدن. دستور اینسرت به عنوان ایمپورت یک سری فایل ها استفاده میشه. این بخش به عنوان رفرنس کردن یک سری آبجکت ها استفاده میشه. این بخش بلاکس که بهتون توضیح میدم. بلاک ها یک سری آبجکت های آماده ای هستن که مثل در، بازشوی در، مثل تصویر هوایی از یک خودرو. حالا جلوتر بریم باهاشون آشنا میشیم. ما با این بخش خیلی کاری نداریم فعلا و خب حالا بهتون بازم توضیح میدم. بخش بعدی بخش انوتیت یا انوتیت که اینجا آبجکت هایی مثل تکست، دستورهایی مثل تکست در اختیار ما هست. اینجا بخش دستورهایی مثل دایمنشن در اختیار ما هست. دایمنشن بخش اندازه گذاری فاصله هاست و چیزایی که حالا به مرور
بریم جلوتر بهتون توضیح میدیم. اما چیزی که ما بیشتر از همه بهش احتیاج داریم و بیشتر به کار ما میاد بخش هوم هست که پرکاربردترین دستورها رو داخل بخش هوم ما داریم. خب در این بالا یک زبونه‌ای وجود داره که شما اگر روی این کلیک بکنید به قولی یک مقدار اپتیمایز میشه دستورهایی که براتون شکل گرفته. یعنی دیگه صرفا فقط دراو رو دارید که دیگه حالا توی زیر شاخش این ابزارات هست، مودیفای رو دارید که زیر شاخش این ابزاراست، انوتیت رو دارید که زیر شاخش تکس و دایمنشن و لینیر و لیدر و حالا اینها رو بهتون توضیح میدم که چی هستن. لیرز رو دارید که لیرز خیلی بخش مهمیه توی معماری، توی نرم افزار اتوکد. بلاک رو دارید توی بخش بلاک، کرییت بلاک، ادیت بلاک، ادیت اتریبات، حالا کلا بخش های مربوط به بلاک. اینجا یه قسمت دیگه ای داریم به اسم مچ پراپرتیز که در واقع پراپرتیز لایه ها و خب اشکال خود اتوکده. بخش گروپز رو داریم که شما میتونید گروپ بکنید یک سری آبجکت ها رو. حالا دیگه اینا هم ما فعلا باشون کاری نداریم. زمانی که شما دوباره روی این زبون کلیک کنین، مثل همین الان که من کلیک کردم، این بخش کلن اپتیمایز میشه. یعنی کلن دیگه فقط میشه بخش دراو، یعنی کوچیک میشه. یک بار دیگه هم روش کلیک کنین کلن حذف میشه. برای اینکه دوباره برگرده به حالت اولیه شما باید مجددا روی این بخش کلیک کنید. خب این از چیزهایی که باید بدونید اینجا در اختیارتون هست. خب توی تولبار پایین ما یک سری گزینه ها داریم. ما اینجا گرید رو داریم، اگه اشتباه نکنم، نه اسنپ موده، ببخشید اشتباه شد. آره گرید اسنپ. گرید چیه بچه ها؟ گرید به تمام دنیای، به قولی دنیای اتوکد، دنیای نرم افزار اتوکد داره یک سری گریده. گریدها این مربع ها هستن که طبق این مربع ها نرم افزار اتوکد محاسبات انجام میده. یعنی در واقع یکی از محاسبات اصلیش توسط این مربع هاست و شما هر چقدر دور بشید، هر چقدر زوم کنید، نزدیک بشید، این گریدها پایانی ندارن، چون طبق گرید داریم پیش میریم. مثل یک میز کار که شما مثلا دیدین یک سری از این میزها رو که صفحه های چارخونه روشونه به عنوان میز کار، این هم دقیقاً اتوکد تقریباً یه همچین حالتی داره. در این بخش زوایا رو داریم، بخش تنظیم زوایا رو داریم، بخش ایزومتریک درافتینگ رو داریم. خیلی بخش‌ها زیادن و خب خیلی بخوام توضیح بدم ممکنه ویدیو طولانی بشه. اما ما این گوشه چی داریم؟ چجوری توی این بخش همه اینها فعال هستن؟ ما از طریق این گوشه میتونیم همه اینها رو فعال یا غیر فعال کنیم. الان نگاه کنید، من وقتی تیک همه اینا رو برمیدارم، همه این گزینه ها غیر فعال میشه و علنا دیگه ما توی تولبار پایین هیچ گزینه و هیچ دستوری نداریم. ولی برای اینکه همشون برگرده روی این سه تا خط کلیک میکنیم و یکی یکی اینها رو مجددا روشن میکنیم. شما وقتی که نرم افزار اتوکد رو نصب میکنید، به صورت پیشفرض یک سری از این گزینه ها تیک خوردن و یک سری از این گزینه ها تیک نخوردن و خب من پیشنهاد میدم که همه تیک ها رو فعال کنید. یکی از مهمترین بخش های اتوکد بخش لیرزه که شما توی بخش لیرز تعیین میکنید که کدوم خطهای دیوار شما هستند، کدوم خطهای پنجره شما هستند، کدوم خطها کارایی های دیگه ای دارن. حالا شاید با خودتون بگید که ما که اول و آخر میخوایم یک خروجی سیاه و سفید به کارفرما تحویل بدیم. بله، خب روی کاغذ شما خروجی سیاه و سفید تحویل میدید، اما در واقع خیلی از کارفرماها پروژه اتوکد رو هم از شما میخوان و شما باید مشخص کرده باشید که کدوم لایه پنجره است، اگر پنجره ها نباشه چجوری نقشه دیده میشه و خب چندین پارامتر دیگه. ما توی این بخش یک سری دستورات داریم که توی جلسه بعدی حتما بهشون میپردازیم.